درود و سلام به همه دوستان نازنین. خوش آمدید به یک ویدیوی تازه از سفرهای ما در دل طبیعت زیبای استرالیا. تنها با 1.5 ساعت راه از مرکز ملبورن رسیدیم به گوش‌های از بهشت. نوجی ترسل با جنگل‌های انبوه، نسیم سرد کوهستان و آوای پرندگان ما را به آغوش طبیعت دعوت کرد. در مزرعه زیبای قزل‌آلای شخششه قلاب انداختیم، خندیدیم و ماهی‌هایی را از دل آب‌های زلال گرفتیم که انگار از دل قصه‌ها بیرون آمده بودند. زیر آسمان صاف آتشی روشن کردیم، ماهی تازه را پختیم، عطر زندگی، طعم سادگی و حس ناب بودن را با جان نوشیدیم. گاهی تنها 1.5 ساعت فاصله تو را از دنیای دود به دنیایی از صلح، لبخند زندگی میبرد. سفر ما همین بود، ساده اما پر از معنا. برای دیدن ویدیوهای بیشتر و لحظات جالب حتما چینل را سابسکرایب دنبال کنید.